تجربه سفرمون به کویر مرنجاب که توی ویدیوی قبلی اونو با شما به اشتراک گذاشتیم، علیرغم همه چالش‌ها و دلزدگی‌هایی که برامون ایجاد کرد، اما اونقدر ما رو شیفته کویر کرد که در فاصله خیلی کمی از سفرمون به مرنجاب تصمیم گرفتیم راهی کویرهای مرکزی ایران بشیم. کلوتای شهداد احتمالاً میادگاه همه عاشقای کویره و تصمیم گرفتیم توی فرصت تعطیلی که در اوایل آبان ماه سال 98 به دست آورده بودیم، برنامه سفر به کویر لوط رو بریزیم. قصه سفر کردن به کویر از همون اولش که راهی جاده میشید تفاوت زیادی با سفر کردن به جنگل‌های کوهستانی شمال ایران داره. یکی از مهمترین ویژگی‌هایی که این دوتا رو از هم متمایز میکنه اینه که توی مناطق شمالی ایران شما خیلی زود به شهر و روستاهای پشت سر هم میرسید، اما توی سفر کردن به مناطق کویری باید فاصله‌های خیلی زیادی رو توی جاده پیمایش کنید تا از شهری به شهر دیگه برسید. بنابراین اگر شما عاشق سفرهای جاده‌ای هستید، احتمالاً کویر برای شما یکی از جذاب‌ترین مقصدها میتونه باشه. اما اگه خیلی کلیشه‌ای بخوام بگم، اگر جزو اون دسته از آدمایی هستید که مقصد براشون از مسیر مهمتره، شاید تا رسیدن به کویر یه مقدار مسیر براتون کسالت‌بار و خسته کننده باشه. البته تا حدودی میتونم قول بدم که اینطور نیست. وسعت آسمون و دشت‌های کنار جاده تا جایی که توی خط افق به هم میپیوندن اونقدر مبهوت کننده و شگفت‌انگیزه که ساعت‌ها طی کردن جاده‌های طولانی هم باعث نمیشه یک لحظه براتون این صحنه تکراری بشه. سلام، ما یه سفر چند روزه به سمت کویرهای مرکزی رو شروع کردیم. سپهر امروز صبح رفته سربازی، با ما نیست تو این سفر، ولی امیر و فرزاد همراه مونن. بیان ببینشون. الان 250 کیلومتر تا یزد فاصله داریم. یه ابر بارانزای خیلی عجیب و غریبی هم اومده بالا سرمون، کل جاده رو یهو شست و اینکه داریم میریم سمت یزد، بعد میریم سمت کرمان، بعدش نمیدونیم کجا قراره بریم. امیر هی داره دست من رو بالا پایین تصویر تنظیم میکنه و ببینیم چیکار میکنه. والله بلد نیست. یزد خیلی اعصاب ندارن انگار. الان رسیدیم یزد. جاتون خالی هست یه آقای تو سایت شب یه خونه گرفتیم، این خونهشه و آقا فرزاد زحمتشو کشید به خاطر این حرکتش 20 تومن هم بهمون تخفیف دادن. چرا؟ چون یه بار زد پر بود. یادتون باشه یه جایی که پره رو رزرو کنید بعد 20 هم بهتون تخفیف میده. خونه طرف خوبه واسه ما که خواستیم تو چادر بخوایم، به سرمونم زیاده بچه و حالا یکم استراحت کنیم. من که تو ماشین خودم کردم گرفت، ولی خب بچه‌ها یکم استراحت کنیم اونو بریم تو یزد، یکم یزد رو بچرخیم و بعدش هم برنامه رو بریم. احمد لاریه، بعد بازدید عمومی نداره، بازدید خصوصی داره، پیج اینستاگرام داده، ولی این قسمتش بازدید عمومی داشته انگار. نشستن دم در رو این دار که فکر کنم یه تفنگدارشون بیشتر معلوم نیست، در حال در نوردیدن فهادان یزد.
اینجا فقط بچه ها نظر مالی موافق نیستن که هر جایی که بلیط داره بچه ها با ورود بهش موافق نیستن. احتمالا قدشون کوتاه بود، احتمالا اینجا به خاطر همین کنم بافتشم بافته همونجوری واقعی که بوده. سال 93 بستانی شده. چه خبره؟ خب اینجا یکی از مسیرهای قناتا هست. اینجوری فایده نداره. این من توی این قناته رو یه مسیرشو نشون بدم، خیلی جالبه، تاریک مطلق، یعنی هیچ چی دیگه نمیشه و خیلی واقعا جالبه که این همه سال پیش شنیدی اینجا رو. الان سنگ آسیابه، اینجا اینجوری داره و قیمت آب میشرده. این شما تحصیل سال مدن نباشه. اینجا که رفتیم مسیر قنات کنم اله‌آباده اگه اشتباه نکنم. الی آباد مسیر یکی دیگه از قنات هاست. خیلی جالبه، فکر کنم یه چند تا مسیره که با هم تقاطع داشتن مثل متروهای الان، ولی خب ارتفاعشون با هم متفاوته چون یه قناتون پایین بود. ما الان داریم میریم به سمت بالا، پله داره و برای زمان خودش به نظر یه جو انگیز میاد. من به چرخونم اینا مجددن میشه مسیر قنات دیگه. 3 تا قنات متقاطع، اینم باز فکر میکنم اینم یه مسیره بسیار هم شرجی و بسیار من فکر نمی کنم دیگه بیشتر از این بشه جلو رفت، ولی این مسیر چیزی هم دیده نمیشه. این مسیر ادامه داره. آره رو نیستی. این آسیابی که الان دیدی به همت آقای حسن شهاب‌نیا، فرزند آخرین آسیابان این آسیاب، مرمت و بازسازی شده. خیلی شغل پدرپیشگی بوده. برای اینکه بتونیم به زمانبندی سفرمون پایبند باشیم مجبور بودیم فقط یه نصف روز توی یزد بمونیم و فردا صبحش با یزد زیبا خداحافظی کنیم. یزد شهر خیلی قشنگی بود و متاسفانه ما وقت بیشتری برای گشت و گذار توی یزد نداشتیم. فکر میکنم دوباره لازمه یه روز دیگه به یزد برگردیم و مفصل‌تر یزد رو بگردیم. صبح روز دوم بار و بندیلمون رو جمع کردیم و از یزد راهی کرمان شدیم تا یه قدم دیگه به دیدار کلوتا نزدیک‌تر بشیم.
اگر از ویدیو لذت بردید و دوست داشتید توی سفرهای بعدی هم همراه ما باشید، خیلی ممنون میشیم اگر ویدیو رو لایک کنید، کامنت برامون بذارید و اگر دوست دارید سفرهای بعدی هم همراه ما باشید به کانالمون سابسکرایب کنید. تا قسمت دوم سفر کلوت، بدرود. این کارو که کنی که حتما هم سابسکرایب می‌کنه. عجیبه بس. همین دیگه. سریس آمدن لامپ LED رو کردن تو فانوس ساختن، قدیمی سازش کردن.